راستی آشغاله رو بردی بیرون؟ یادم چون چقدر بی‌مسئولیتی حسین، یه کار به سادگی رو نمیتونی انجام بدی؟ الان ما تا بریم برگردیم اون گندش کل ساختمون رو برداشته. خیلی خوب، درشو بسته بودم. حالا چرا اینقدر بزرگش میکنی؟ آخه یکی دوتا نیست کارات، همش میره رو مخ آدم. پاسپورت ها رو یادم رفت بیارم. کجا گذاشته بودی؟ رو میز گذاشته بودم، نیستش الان. نیاوردم. اشکال نداره. آقا میشه دور بزنی؟ بله آقا چشم. بس. به پرواز نمیرسیم اینجوری. فدای سرت. حتما قسمت نبوده. آقا از همینجا دور بزن دیگه. آقا به من ربطی نداره ولی آدم عمد به شما میگن. بهونه داری ولی تلافی نمی‌کنی. به نظر من اگه کسی دوست داشته باشه حتی اگه اشتباهی هم بکنی سرزنشت نمیکنه. بدانم بگو که هستی